امارت اسلامی در 3 سال پسین به هدف پشتبانی از صنعت داخلی مالیات را در بخش‌های گوناگون کاهش داده است، اما ظاهراً این کار سبب کاهش قیمت‌ها در بازارها نشده. برخی از رانندگان می‌گویند که با وجود کاهش مالیات، بهای تل همچنان بلند است و این موضوع فشار زیادی را به هزینه‌های روزانه آنان وارد کرده است. مالیات باید از اینکه کم پایین تر شود، باید قیمت های تیل کم پایین بیاید، قیمت گاز باید پایین بیاید که بر ما مکشده شود و ما بتانیم کار کسب کار خوبی داشته باشیم. ما از امارت اسلامی همین خواهش داریم که در کاهش قیمت ها، چون در کاهش قیمت گاز تیل توجه خاص کنه، چون کاروبار کلش به سقوط مواجه است. شمار از شهروندان دیگر کشور نیز میگویند تا هنگامی که نظارت جدی به بهای کالاها وجود نداشته باشد، کاهش مالیات تنها به سود بازرگانان خواهد بود. به گفته آنان، بهبود سیستم گردآوری مالیات و افزایش شفافیت میتواند به کاهش فرار مالیاتی و افزایش عدالت مالی کمک کند. پیش دکاندار اگر بری میگه ما از تجار خریدیم بلند خریدیم، اگر پیش تجار بری میگه از بیرون برای ما میاد سر ما مالیات زیاد است، و اگر دوباره پس مالیات پرسان کنیم میگن ما مالیات کم کردیم. تقاضا داریم از دولت که نفرای محصول در بازار روان کنند تا که قیمت مواد پایین بیاید، تا هم همشهریان ما آرام داشته باشند. اما سخنگوی وزارت مالیه میگوید که این وزارت با کاهش و معافیت مالیات و محصول گمرکی تلاش دارد تا قیمتها را در بازارهای کشور کاهش دهد. به گفته احمد ولی حقمل، کاهش مالیات زمینه را برای رشد صنعت داخلی و کسب و کارهای کوچک نیز فراهم کرده است. اسلامی امارت لوری ورکول سوی دغه د پام وړ مالیاتی معافیتونو او تخفیفونو سره په هیواد کې کوچنی کاروبارونو او کورنی صنعت ودی او پرمختګ ته پراخه زمینه برابر سوی ده. این در حال است که یک ماه پیش امارت اسلامی مالیات را بر رستورانت ها، هتل ها و پمپ استیشن های نفت و گاز کاهش داد.